متشکرم. امروز اولین ریویو اختصاصی اپلیکیشن جدید دیجی پی رو براتون بازگو خواهم کرد با نوآوری‌های تاثیرگذاری که در این اپلیکیشن اتفاق افتاده. خودمون رو بهتر آماده می‌کنیم برای گرفتن سهم مارکت فینتک بیشتر در ایران. اعتقادمون بر اینه که با سیستم جدیدی که طراحی کردیم و نوآوری‌هایی که در این اپلیکیشن داشتیم، اپلیکیشن جدید، کمی تا حدودی بتونیم زمین بازی فینتک رو تغییر بدیم و بتونیم به کسب و کارهای کوچک و متوسط بتونیم ولیو بیشتری برسونیم تا بتونیم اونها رو ایمپاور بکنیم. مأموریت اصلی ما در دیجی پی اینه که تمامی سرویس های خدمات مالی رو یک جا جمع آوری بکنیم تا همه کاربرامون بتونن به راحتی به اونها دسترسی داشته باشن. سلام، من حمیدرضا سعادتی هستم، منیجینگ دیرکتور سوپر اپلیکیشن دیجی پی. خب، تا امروز دیجی پی میزبان 15 میلیون یونیک کاستومری بوده که انواع خدمات مالی رو تونسته به کاربران ارائه بده. قسمتی از این 15 میلیون کاربر از کاربران انواع کردیت هایی بودند که دیجی پی ارائه اعتبار به این عزیزان داده، چه از جنس سی کردیت، چه از جنس بی ان پی ال، چه از جنس کردیت کارت یا انواع دیگه، که این کاربران برای نقد شوندگی اعتبار خودشون در واقع احتیاج داشتن که به مرچنت های مختلفی وصل بشن. خب ما فراهم آوردن 12 میلیون قلم کالا رو تونستیم برای کاربرای خودمون داشته باشیم که این 12 میلیون در نهایت منجر شد به نزدیک به بیش از 20 همت اعتبار، چه از جنس BNPL چه از جنس سی کردیت، به کاربرانمون. خب اساساً خدمات مالی به خاطر پیچیدگی هایی که دارن و با توجه به اینکه انواع خیلی از تایپ های مختلفی از سرویس های مالی وجود داره، چه از جنس دیلی فینتک ها که سرویس های میشه گفتش که کارت به کارت، سرویس های تاپ آپ، سرویس هایی که شبیه به این هستن، چه از جنس سرویس های اعتباری و جنس سرمایه گذاری و شبیه به اینها، تایپ های بسیار گسترده دارن. خب اگه قرار باشه که هر کاربر با توجه به میشه گفت سرویسی که نیاز داره، خدماتی که احتیاج داره، چند تا اپلیکیشن نصب بکنه، دوچار یک کلاف پیچیده‌ای میشه. من ازتون پوزش میخوام، این سرویس تکنولوژی که اینجا هست در واقع نتونسته این فونت ها رو بخونه. اونور فرض کنید کاستومر، اینورم فرض کنید مقصدشه. ببخشید. ما نمیخوایم یک کلاف پیچیده‌ای برای کاربرمون پیاده سازی بکنیم. فراهم آوردن همه این دیتاها کنار هم اصلا شاید ولیویی برای کاستومر ایجاد نکنه. خب اتفاقات بهتری داره توی دنیا اتفاق میفته، تجربه بهتری داره برای کاربرا صورت میگیره با استفاده از سرویس های هوش مصنوعی. خب این بهترین فرصت هست برای اینکه کاربرها و در واقع کسب و کارهای متوسط و کوچیک بتونن از این سیستم استفاده بکنن تا ایمپاور بکنن فروش خودشون رو، یا اینسایت بهتری بگیرن، یا بتونن مشتریهای بیشتری برای خودشون داشته باشن. در اون ور این گتوه ما کلاینت رو خواهیم داشت که در سریع ترین زمان ممکنه میتونه
به در واقع کالای مورد نظرش یا خدمت مورد نظرش برسه. امروز من از 3 تا از نوآوری‌های جدید از اپلیکیشن جدید دیجیپی که در روزهای آتی ریلیز خواهد شد رو براتون به اشتراک میذارم. در اولین قدم گزینه گزینه هومی که در نسخه فعلی دیجیپی وجود داره، در واقع ما asset کلاس های مختلف رو در اختیار کاربر قرار دادیم. در فولد بالایی در قسمت میانی صفحه سعی کردیم از مینی اپلیکیشن ها استفاده بکنیم. خب این مینی اپلیکیشن ها ممکنه شما در اختیارتون، یعنی نیاز روزمرتون باشه، ممکنه هم هست نیاز روزمرتون نباشه و در واقع ممکنه سردرگمی رو برای کاربر ایجاد بکنه. در قسمت انتهایی صفحه ما بنرهای پروموشن بیس رو خواهیم داشت برای در واقع درایو کردن کاستومر به جایی که احتیاجشه، شاید نیازش باشه، شاید. خب ما در نسخه بعدی در واقع اپلیکیشن دیجیپی در قسمت هوم کامپلیتلی داریم پرسونالایز میکنیم دیتاهای کاربر. در واقع سعی میکنیم از کاربر دیتاهایی دریافت بکنیم با توجه به این که این اطلاعات KYC آیندهش رو هم در اختیار خودمون داشته باشیم. اگر احتیاج داره به سرویس های شبیه به لون، شبیه به وام، شبیه به BNPL، با سوالاتی که ازش صورت میگیره سعی میکنیم اولویت بندی بکنیم و اون نوتیفیکیشن سنتر هوم رو پرسونالایز بکنیم برای کاربر. در واقع تمام سعیمون اینه که نسخه هوم یک مرکز پیامی باشه که کاربر اساساً اونجا آگاه باشه از اینکه اقدامات پیش رویی که میتونه براش یک ولیوی داشته باشه رو از اپلیکیشن بگیره. این جنس پیام ها لزوماً فقط نوتیفیکیشن نخواهند بود. جنس پیشنهادی برای سرمایه گذاری هم هستش. جنس پیشنهادی برای دریافت یک سرویسی شبیه به بیمه هم خواهد بود. پس نوتیفیکیشن سنتر پرسونالایزدی که ما در اختیار کاربر خواهیم داد، ریکامندیشن از بهترین خدماتی که امروز بهش نیاز پیدا میکنه رو در اختیارش قرار میدیم. ممکنه حتی مباحث مربوط به پیمنت هم باشه، پیمنت های پیش رویی که خواهد داشت. فرایند گرفتن وام در دیجیپی، چه در دیجیپی چه در مابقیه در واقع سرویس هایی که دارن این خدمات رو ارائه میدن، با توجه به گذروندن استپ های مختلف احتیاج داره شاید به چند بار رفت و برگشت کردن برای اینکه بتونید کاملا اون درخواست خودتون رو ثبت بکنید. خب در نسخه هوم ما عملا بعد از اینکه تمام این استپ ها گذشت پیشنهاد خواهیم کرد تمام سرویس های از جنس خدمات دیگه، مثلا اعتبار، مثلا سرمایه، مثلا بیمه. خب مورد بعدی که در موردش بهتون توضیح خواهم داد در مورد آیکون در واقع هاب هستش. هاب عملاً میشه دیجیپی آفرز پلتفرم، جایی که نقد شوندگی اعتبارهایی که دیجیپی به شما اعطا خواهد کرد صورت میگیره. ولی چیزی که امروز شاهدش هستیم در بیشتر در واقع پلتفرم ها یک سورتینگ ساده ای از خدمات و میشه گفتش که کالاهایی که از مرچنت های مختلف در اختیار کاربر قرار میگیره. ببخشید این کار نمیکنه. خب انیمیشن قبلی از من رفت. شما فرض کنید یک کفش بوده و یک
سرچ آیکون. از نظر ما کاربرها به دو دسته تقسیم میشن. کاربرایی که تو د پوینت میدونن چه کالا و خدمتی رو در واقع میخوان خریداری بکنن یا بگیرن، و کاربرانی که اساساً به دیسکاوری کردن علاقه دارن، به گشت و گذار کردن علاقه دارن. خب هر دوتا از سرویس ها، از کاربرهایی که ما الان وجود روی اپلیکیشن میزبانشون هستیم، این دوتا سرویس رو در اختیارشون قرار دادیم. اما به چه صورت؟ در قسمت سرچ ما عملاً اینتگریت داریم میشیم با تمامی مرچنت ها، چه به صورت میشه گفتش که آنلاین و پوینت تو پوینت، چه به صورت کرال کردن سیستم که بتونیم تمام پلتفرم های اونها رو کرال بکنیم و ببینیم که چه کالایی مد نظر کاربر هست و در اختیارشون قرار بدیم. پس عملاً احتیاجی به گشتن این وجود نداره که چه مرچنتی دیجی پی ساپورت میکنه یا چه مرچنتی با دیجی پی قرارداد داره، چه مرچنتی قرارداد نداره. در آیکون هاب ما عملاً هر کاربر میتونه کالای مورد علاقه خودش رو سرچ بکنه و اون کالا در صفحه محصولات وصل میشه به یک مرچنت خاص. قسمت بعدی دیسکاوری کردن هستش. خب صفحه‌ای که برای کاربرها عملاً نمایش داده میشه از مرچنت های مختلف، چه برای خرید وام چه برای خرید اعتباری، بر اساس گشت و گذارهای اونها در مرچنت ها در خارج از دیجی پی پرسونالایزد میشه، کاملا شخصی سازی میشه. اگر یک کاربری در دیجی کالا داره پروداکت هایی که داره نگاه میکنه، بیهیویرش چک میشه و اینجا دوباره ما سعی میکنیم کاملا شخصی سازی بکنیم بر اساس نیازهای مشتری و این میتونه روی کاتگوری های مختلف به صورت مختلف اتفاق بیفته. یعنی اگر کاربری تا دیروز دنبال کالای دیجیتال میگشته و کالای دیجیتالش خریده و این کاربر در یک هوش مصنوعی ماشین لرنینگی که در واقع داره چک میکنه و مپ میکنه با یک کاستومر دیگه، تشخیص میده که احتمالاً این شبیه به کاربر X هستش و احتمالاً دنبال خرید یا گرفتن یک ویلایی از یک مرچنت دیگه هست. خب ما در نسخه های ابتدایی پروداکت رو نخواهیم داشت به خاطر اینکه این دیتا رو نداریم. در واقع در روزهای آتی که اپلیکیشن ریلیز میشه، بعد از اینکه ما میزبان یه تعدادی از کلاینت ها خواهیم بود، منتظریم که سشن هایی در مرچنت ها اتفاق بیفته و دیتا های اونها رو داشته باشیم برای میزبان شدن در واقع بیهیویر کاربران در صفحه ها. در نهایت نسخه جدید صفحه پیمنت رو خواهیم داشت. خب ما تو روز تعداد زیادی از روش‌های پرداخت رو داریم تجربه می‌کنیم، چه پرداخت حضوری از فروشگاه‌ها باشه، چه پرداخت سرویس باشه، چه پرداخت به تاکسی باشه با QR کد، چه پرداخت از فروشگاه‌های حضوری باشه. تعداد این پرداخت‌ها انقدر زیاد شده و اینکه عملاً کسی همه پرداختاشو و اسید اسیدهاشو یک جا نمیبینه. ما سعی کردیم در نسخه جدید بتونیم تمامی اسید کلاس ها رو یک جا فراهم بکنیم. این اسید کلاس ها میتونه شامل در واقع کیف پول اعتباری باشه، کیف پول وام باشه، کیف پول خود شخص باشه. در آینده احتمالاً ما میزبان کریپتوکارنسی ها خواهیم بود، کیف پول کریپتو باشه، صندوق های فیکس اینکامی که در آینده ما میزبانشون خواهیم بود برای قسمت ولس دیجی پی، همگی all in one place در اختیار کاربر قرار میگیره.
خب من سعی کردم امروز اولین در واقع رونمایی یا ریویو اختصاصی اپلیکیشن دیجی پی رو داشته باشم که در روزهای آتی در واقع ریلیز خواهد شد برای تعداد محدودی از کاربران که با توجه به فیدبک ها و با توجه به در واقع مشکلات احتمالی که ممکنه به وجود بیاد برای پروداکت های جدید توی همه جای دنیا این اتفاق میفته، متناسب با همون رولات ها برای کاربرای بیشتری توسعه داده خواهد شد. ممنونم از توجهتون. مرسی از شما.